Assalomu alaykum tomoshabinoni aziz. Mana molho از فدراسیون روسیه از شهر برنول آمدن. مولهای گولشتین. شما میتونید این مولها رو خریداری نمایید. mana مولها زیاد 75 تا بوده است. مولها من گولشتین اینها از یک ماه سر کرده تا 2.5 ماهه بوده است. خریدارا باشن من معلومات نمره تلفن ها هست 92 888 05 80. mana مولها برندوس بینتون سلامتیاش خوب میها من علفم میخورد سبز و خال من یونوچقی هم میخورد است خدا شما من خورا خورده میتوند با شیرم میخورد اگر شرایط باشد مالی جوشایی باشد اینها گفته قش کنیتون هم میشود. دوستان عزیز این مولهای دکومنتاش هست همه واکسیناش کردگی بودن. من با یگان معلوماتی پوره گفتن خواهیتون زنگ زنیتون با معلوماتی پوره میگیریتون درباره خورده خوراکش درباره من اقلیم تاجیکستان به من مطابق بوده است. اینها مولها شرایطی مولها میشد این مولها کلام میشد است. من خیلی شرایط رو نگاه کنیتون من ترید کردم آمدگی ترید های میخورد من خیلی که دوستان میدان من علفای تر تازه خورده مولها آبای تازه گشته است. دوستان عزیز یک چیز رو گفتنی هستم که من آبای جوشاندگی تیتان اگر الیخ کرده با مستر مولها کسال نمیشود. حاضر خیلی که میدانیتون آب هوا کمتر خنک است از برای کسال نشده باش اگر من آبای الیخ کرده شیره الیخ کرده تیتان اگر با مستر همش مولهای کلگاه بیشاخ اگر کلانترش رو خریدنی باشتم بعد از 3 روز یا 4 روز نصیب باشد من شهر جندول مولها در آمده میرسد. دوستان عزیز اینهای نرخش گفتمانیم نرخش از 5,500 سومون تا 6,000 سومون با سودا میشد. خریدارا باشن زنگ زنیتون مسئله دستافکش باشد من همه اکم زنگ زنیتون با معامله میکردیم اگر مولتر خریداری نمایتون من شهرهای دوشنبه هم دستافکه میکردیم معامله شود البته بوده میرساندیم. با من با یک چیز گفتنی هستم که بعد از 3 روز 4 روز از این کلانتراش من 5 ماه 6 ماهش می آمده است 180 کیلو 200 کیلو گیاهش. اگر کلانتراش رو خریدنی باشتم من همه اکام زنگ زنیتون اینها بیشاخ همش کلگاه شیرم میخورد من علفای هم میخورد سبز ترید یونوچقه من بیده هم میخورد است. نوارهای پیشتر دیده باشتم ما من بار کردنش از شهری برنول نشان داده بودیم. من امروز باشد مولها آمدن همش بقچه پراده گولشتین اینها من ترید میخورد است شیرم میخورد اگر مولتان بچه بچه باشد اگر من این مولهای گفته قش کنیتون هم یانش به شیر میمکد اینها من ترید سبز و خالی من شالی پایی هم میخورد یونوچقه مولها بسیار این مولها همش فروشی و یک نفر من این سرخشم الیمان گفتگی بودم من ایستاده است خریدار باشتم من بیایتون مولها همه میرسد 70 تا زیاد است در اینجا مول حاضر نزدیکتر با من همشه نشان میتیم دوستان عزیز درباره خوراکوریش و دیگر من معلومات ترید میخورد است این مولها شیر آب همشه خودش خورده میتونه. دوستان عزیز من خیلی من اگر بانکوه شیر و آبش گفته تیتان من خیلی چیز به دست من اینجانده من برانکچه بویم اما همین من آب میخورد شیر میخورد و من خیلی سویسو ترید کده یونوچقه تیتان اگر پریسی من گندم که میگویم اگر همین آرا تیتان میخورد این مولو تر کده اگر همین خیلی چیزهایی هم در کار باشد من زنگ زنیتون با همین نفر یافته میتیم همین ترزی نمودی نگاه بینشه به شما میفهمونم مسئله دستافکش به شهری دوشنبه و دیگر نایه‌های توبه من با معامله کده دستافکه میکردیم.
اگر زیادتر خرم من 10 تا زیاد خرم البته معامله کرده بوده میرسوندم تو شهری دوشنبه دیگر نایابه باشدم میبرم тарзу нигоҳбини обдоданаш мана бутулкикиди бо афиқирам мехӯрад дӯстони азиз инҳо мана хӯрокхӯрива даромдаги обам худошон самасиятилни хӯрда метавонанд бонкички оби илиқшӣ метид барои касал нашуданаш дӯстони азиз тарзи шир додан бошад манихел мана бонкичиро гифта титонагар ширам мехӯрад агар афиқир об бо ин титонам мехӯрад ҳама намудба ин моло خورده میتوند یک روز به 3 بار شیر تیدگر میشد با من خوراک میخورد 2 بار تیدم میشد دستم میخورم افتاس یک تم اینمی سرخه کشه عبا داری دکار خوشلو بدسته می بله او باید سرخه جیزنید هم سرخه молчи зӯр харидорро бошам мана аз номи ютуб канали молбозори хуҷанд гап занитон бо ин кас мана арзонтар када метиҳам якта ин сурхикаш будааст якта харидор будам мана бид истодааст як литр шира хӯрд шира фақирбиям гифта титонам мешавад نخی آبون کم بکلاش کمی. این گم نشود کمی من نمی‌تونم بازم. دامشه برید دامشه. داشت یک سرخه که خلاص. یک تا سرخه که نازش بود اصلا. دانی وای بیست دانی وای بی. ام یک می‌بود. دوستان عزیز ترجیح شیر دادن من می‌خوام. شیر الیخ چکده، جوشونده الیخ کده. بعد میتیه اونم مولها کسال نمیشه. İşte çöp giriyor ve şuradaki yavaşça çöp götür. Namşat rasmon müzikliyor. Sahar be yak litir. Namazı karbu bo yak litir şirmi dodya. Yakta amışe. Vallahi Allah çe. Şüved rangulas alı. Hatta kaltak çıktı. Çok değişti. Amin. Allah şükür. Beni surx alosh xushru budas. این به دادیم پیشه. Ha, siyar shudi. دوستان عزیز باید با خاطر رسان می‌نمایم که از نام یوتیوب کانال مولبازار خوجند حالا آمده گپ زنیتون این کس با ارزان که میتیم چه زنیتون چه کسی تانگه خوشیدو یه کار نکنی آخه همونی هفته بیست می‌خوای Hatta tele kadar nakoده. وای اینجا بیا دوستان عزیز باز یک چیز را گفتنی هستم که این مال‌ها ترازو برکشم سودا نمیشد پاش کدی سودا نرخش باید با خاطر رسان میکنم از 5,500 تا 6,000 سامانه خریدار باشتم من زنگ زنیتون نمره تلفن به با سودا میشد و معلوماتی پوره همین کس میتیم مسئله دستافکش باشد مال سودا معامله میشد با مال دستافکی هم میکردم тарзи нигоҳубинаш биям маълумоти пурра метиҳам ман тамошобинони азиз қабаташ ба калонтараш амин 2 моҳа 2 ним моҳа тақрибан амин
همین کلامش هم شیر میخوره. اگر مال جوشایتان باشد گفته اینا همراه کنیتون و همه مال میمکد و نه ابون که هم شیر میخوره.